بهم گفت که امروز صبح میاد دنبالم و منو برمیگردونه خونه، ولی عصر شده و هیچ خبری ازش نیست. دوباره بهش زنگ زدی؟ مامان از دیشب دارم زنگ میزنم، جواب دادن به کنار، گوشیش خاموشه. الان دیگه موضوع نگران کننده است. مامان نکنه به خاطر اون آلبوم ازم عصبانی شده؟ نمیدونم، ممکنه. من اصلا نمیدونم چی کار کنم. ویدا دخترم برو خونتون. آخه من چطور تنها باشم برم؟ من میرسونمت. باشه؟ شما منو میرسونی؟ به نظرم این اصلا درست نیست که شما منو اینجوری برسونین اونجا. دخترم الان درست و نادرست و ولشون کن. دخترم من نمیخوام حتی یه سوء تفاهم کوچیک بین تو و دانیال ذره فاصله بندازه. دخترم آفرین، زود باش حاضر شو. باید بریم. باشه. ببخشید خانم جان، صبحونه حاضره؟ باشه الان میام. باشه خانم جان. رافه برو داداشتو صدا بزن با هم دیگه صابونه بخوریم. باشه مامان. من باید برم بیمارستان، من اونجا یه چیزی میخورم. خداحافظ. من مطمئنم که همه ی روز گرسنه میمونه. داداش وقتی ناراحته چیزی نمیخوره. حداقل شما ناراحت نباشین و صبحونتون رو بخورین. پسرم گرسنه باشه من حتی یه لقمه هم از گلوم پایین نمیره.